خب در این قسمت در منطقه برزوک جناب آقای مولاجان یک موزه شخصی رو جمع آوری کردن که دوست داشتم در قسمتی جداگانه به اینا پرداخت بشه که با هم میبینیم. آره اینا رو 9 سال طول کشید تا وسایلش جمع کرد. اینا همش وسایل بومی خود برزوک. این شخصیش کمک کرد نشد؟ نه چند تاش که خیلی قدمت مثلا اون اینا سرکو داره؟ آره سرکو خونگی میشه اینا، چون هونگ داخل خونه استفاده میشه، بزرگ نبوده که مثلا تو. بله اینا که این میشه برای پن بزن. آره پس پندازی میکرد. بله این هوای زنگوله ها شاید این باشه چنگاله و بله چاقو، این چاقو که دستش از شاخه، اینام که بعضیش نقره میشه و مفرق و برنج. اینا گوشت‌کوبای قدیم. بله. اینو رو گوشت میذاشتن چیز میکردن؟ اینا چیه؟ اینا آره نه اینا متر پارچه است. نه اون بغل دستیش بعضش چوب خط بوده ولی بعضش هم متر پارچه است. این متر پارچه میشه. اینا نیم متریه. متر میکردن پارچه رو با همین متر جمع میکردن. اون بغلش که مثل آره اون میشه چوب خط. زمانی که اینا میشه پنجره های قدیمیه که جایی که بهش میگفتن سرتنور یا نون رو داخلش درست میکردن، این پنجره ها کار میگذاشتن که هم هوا وارد خارج بشه هم گربه نتونه بیاد تو. بعضی پنجره ها جالب بوده این که برای اینکه هوای بیشتری بیاد اینو بازش میکردن و جمع میشه. اینم روغن نفت. آره نفت. آقا چه کردی؟ این هم که کلوندونه، قفلای قدیمی و انواع کلیدا در سایزهای مختلفش. کلون بهش میگفتن. ما کلون. آره. و چقدر جالب اینا قفلای مختلفشه. این کلیدای مختلف. آره. هنوزم تو بعضی از باغ‌ها هست استفاده میشه این در کلون. این صابون من چند وقت پیش از یه جا گرفتم. صابون ایران. صابون ایران. ای بابا. یا هنوز بعد از این همه سال حدود 40-50 سالی صابون قدمت 50 سال قدمت داره. هنوز اون بو و عطر، حالا ان شاءالله بعد این هنوز تو جلد قالب چیزی بوده، همینجوری باز بوده. نه این بنده خدا که برای من آورد همونجوری باز بود. مثلا یه بو همون صابون قرمزا، صابون قمصر ما بهش میگیم، هنوز بو همونو میده. جالبه. خب این ور چی داریم؟ این ور یک فضای حوض و اینا رو بازسازی کردیم. آره بازسازی کردیم و اینم که اون میشه گاف صندوقای الان و گاف صندوقای قدیم. این کاربرش این بوده که داخلش وسایل ارزشمندشون رو میذاشتن. اینه که جا میزدن، این پیما چرخشی بوده. زمانی که اینو چرخوندن این قفل میشده و باعث میشده در باز نشه. دوباره این پیما رو که میشه این میاد جلو و باز میشده. دقیقاً زمانی که اینا میچرخیده این باعث میشده بره جلو، این آزاد بشه. وقتی میمده کلا میمده عقب، داخل این زبونه میافتاده این پیما که میچرخیده. یعنی ما الان مکانیک امروزی گاف صندوق دقیقاً. بعد اون وقت بشه اینو بعد نشونی میذاشتن اینو خودشون روبروش یه خط داشته اگه توجه کنید. این بله این 3 تا خط داره. بله عالی بود. سلامتش. خب کوزه ها و چراغ‌های زنبوری و این مثلا یه وسیله جزئی شد، مثلا خیلی‌ها میان تو موزه حتی بهش دقت هم نکنن، ولی خیلی چیز جالبیه. این به اسم زبون راجی محلی ما بهش میگن تقله کونه تا، یعنی چوبی که تهش تا شده. کاربرش این بوده که یه طناب به این وصل میکردن، طناب مینداختن روی زمین، روی اون طناب هیزم یا همون باریو که میخواستن میذاشتن. طناب از دور هیزم رد میشده و از داخل این تقله رد میشده. زمانی که رد میشه شما میتونستی اون پشته رو کولت بذاری یا بار الاغ بذاری. این برای خودش ضرب المثل داره.
میگن هر چقدر تناب دراز باشه سر از تقله در میاره. یعنی یه همچین چیزی که گذر پوست به دباغ خونه میفته. آره دقیقاً هم. و من فکر کنم وقتی هم میگذشت رو کولش بود هر چقدر که میخورد اون نه دیگه سفت‌تر می‌کرد. حالت یک گره ماشینی داره آره. که آره. گره سفید. اصلا گره ما تو فرهنگ ایرانی ما هست، ما یک خراسان یه گره داریم اسم سه گره بهش میگن که اونم ثبت جهانی شد و اینو من مثلا تو لرستان هم دیده بودم. اینا فرهنگ و سنت های ماست که باید حفظ بشه دیگه. دم شما گرم که اینا رو حفظ کردید. سلامت باشید. خدمتی که داشتید. بله. اون کاسه های قدیمی، ترازو، ظرفای وسیع. این آینه هم فوق‌العاده است. حالا علیرضا توضیح بده. این آینه دورش از ساروج، پشت آینه لعاب نقره است. توی که می‌بینید ترک برداشته ولی نمیریزه به خاطر لعابی که پشتش داره. یه آینه حدود 250 تا 300 سال قدمت داره. یعنی اون خود آینه خود آینه این قاب از چوبه، اینا ساروجه همه. اینا همه ساروجه. رو ساروج هم نقشه نگار. بله. اینا ساروج. حتی مثلا من کوزه‌ای داریم که از جنسش از ساروجه. کوزه ها رو بیشتر از گل درست می‌کردیم. ولی اول فکر کنی از سنگه. در صورتی که از ساروجه این کوزه. آره اصلا دیوارش هم مشخص انگار. یعنی ما اگه از اون خرطومشو نداشته باشیم. آره پایینش آره تیکه سنگ. ساروج به حال این ملاتی بوده تو معماری ما استفاده می‌کردیم. آره درسته. یعنی اونا نقش میدادن، حجم درست می‌کردن. ولی زمانی که از گل برای کوزه استفاده می‌کردن کسی از ساروج زیاد استفاده نمی‌کرد، چون ساروج یه ملاتی بوده که هم هزینه بیشتری برده نسبت به ملات‌های دیگه، هم سازه محکم‌تری رو درست می‌کرد. و این هم یکی از رسم و رسومات پرسینشین ایرانی هاست و اونم در واقع برای روغن گرفتن معمولا هست. این چیزای خوبی داریم. یه دوستی داشتم بهش میگفتن شاطر، هنوزم بهش میگن. یه 20 روز نونوایی زد و دیگه نونوایی نزد. اینا ما بهش میگیم تنورماله. ریشه گیاهیه. تنور تمیز میکنه. آره ریشه گیاه گونه که کتیرا ازش میگرفتن. ریشه رو که در میارن مثل این ساق اینجوریه، تیغ میزنن و تمیزش میکنن. یه روز من رفتم نون بگیرم ازش، دیدم یه اینا رو دست گرفته، این سرها سوخته. اینا دیدم داره داخل تنور تمیز میکنه. گفت اسمش محمده. گفتم محمد این داخل تنور تمیز نکن، اینا ارزشمنده. گفتم اینو بدش من. خب برو یه جارو بخر ورد بیار. رفتم به جای یه جارو 2 تا جارو خریدم، آوردم بهش دادم. تنور مال رو گرفتم آوردم تو موزه گذاشتم. و چقدر خوبه می تو نیت پاکه و آدما معمولا شرایط سختی برات نمیذارن. این خوبه. میدونی یعنی کسی همون چیزی که ما تو ادبیات ما داریم، جوینده یابنده است، شما جوینده هستید و این تاثیر داره. اینا به روایتی یختونا و صندوقای قدیمی. آره صندوقای قدیمی. اینجوری گفتن صندوق. اینا واقعا توضیحاتش. اینا هم بهش میگن قپون. قپون وزن باهاش انجام میدادن. کاربریش این بوده که داخل این یا یه چوب میذاشتن یا به جای ثابت وصلش میکردن. حالا اگه مثلا می‌خواستی بری تو صحرای چیز وصل کنی که چوبی جای ثابتی نبوده، اینا یه چوب میذاشتن. یه چوب میافتیده رو شونه شما، یکیش رو شونه من. این داخلش. به عنوان مثال یه گونی کاه به میذاشتن. این زمانی که گونی کاه می اومده، این سر این اهرام میمده بالا. این سنگ وزنه رو میذاشتن روش، دقیق میکردن تا این اهرام صاف وایسه. هر کجا که ساده اونا یه وزن. آره هر کدوم این خطا یک منه. ما بهش میگیم هر من ما 6 کیلوه. 6 کیلو. هر کدوم خط کوچیکام نیم من میشه و این نقطه ها میشه 100 در من، یعنی 1 کیلو و نیم. 1 کیلو و نیم. آره یعنی هر 400 در من میشه 6 کیلو. میشمردن مثلا 10 تا خط بوده، 10 تا 6 کیلو 60 کیلو وزن رو بهت میداد. و این هم نشانه از صداقت و درستی کشاورزی و در واقع تجارت ما. بله. اونا مدل‌های مختلفشه دیگه. آره اونا هرچی بزرگ، اون که قبل از اونا بوده سنگیش بوده، سنگ و چوب بوده.
آهنیش هنوز اختراعش جالبه. آره وزنه سنگی بود. یک ترازوی سنگی، این سنگی از قبل وزنش مشخص بوده دیگه. نه همین کاربریش همین جوری بوده اون اون خطاشه، خطا مشخص ولی بوده. این وزن این آهنی بوده این سنگی بوده. بسیار عالی. کل اونا رو دیدیم، اینا رو هم که دیدیم. و انواع سایزهای داس. بله داسا که کشاورزی منطقه است. این کبریت زرد حتی بسته سیگار زرد در این حد علاقمند به وسایل قدیمی. سیگار زرد کنم آره 60 تا. این کبریت ها هنوز نیست. این کبریت ها خدمتش قدیمی ببینید. این برای دوستان اون وقت خیلی جالب بود. من این سیگار زر رو با یه دسته فکر کنم مگنا بود معامله کردم. و این دیلابه میگین شما بهش؟ اینو مرجی یا باره زمانهای مختلف اینو بهش میگن مرجی یا دولاب. دولاب. دولاب آره دولاب. اونا دیلابه همون از دولاب. گنجه‌ای بوده برای نگهداری خوراکی و خوراکای خوشمزه ارزشمند. معمولا دست مادر بزرگا بود. آره ما از زیر میرفتیم، ما میرفتیم بچه بودیم می‌بینیم زیر این تخت‌ها رو در می‌آوردیم، آخه کلید هیچ وقت نداشتیم. کلیدم داره. آره این کلیدش بود. تخت‌های زیر در می‌آوردیم، برم داشتیم دوباره تخت‌ها رو جا می‌زدیم. حالا اگر نزدیک بیاین روی این یه سری نقاشی هست که نقاشی‌ها همشون با رنگ گیاهی بود. اینا پاک شده دیگه. آره خیلی کم رنگ شده ولی بازم پیداست حالا کم و بیش. این صندوق هم سنش بعد خانم آره فوق العاده است درهای روش، ولی حیف که آره کم رنگ شده دیگه. آره اینا گردش هوا اینم که برای خرمنکوی ما بهش میگیم چوم. چون بله. توی منطقه کلا تو منطقه زابل چون بهش میگن. و اینو برای گرین بافی این برای گلیم بافی استفاده می‌شده ولی کامل 100% نیست. این برای قسمت چلی کشی. آره چله کشیش. اینقدر اینجا متریال زیاده آره. مثلا اون سبدی که بالا هست به زبان محلی بهش میگن گزوه. گزوه بله. میوه که می‌خواستن خوش کنن مثلا برگه زردآلو، برگه قیسی یا توت می‌خواستن خوش کنن، حالا روی اینا حالا سایزهای مختلفش هم هست، روی اینا میچیدن هم حشره بهش نمیزده هم قشنگ و تمیز خوش میشد. اینا سایز کوچیکشه اونها هم بزرگشه. بله. بسیار عالی. این صندوقچه‌های قدیمی داخلش روزنامه، زمانی که مثلا اینا صندوق چایی بوده به قول شما یخچال، زمانی که اون تجار کارشون با این صندوق تموم می‌شده مردم میرفتن یا می‌خریدن یا می‌گرفتن داخلش روزنامه می‌زدن و اون لباس‌های قدیمی این چیزایی که ارزشمند بود و آره داخلش می‌ذاشتن. توجه کنید مثلا این صندوقچه مال روزنامه‌اش مال 1300 خرداد است 1331. بله. آیا این اصلا کلا اسناد و مدارک و اینا من گیلانی ام تو ادبیات فولکلور گیلان ما یه شعریه میگه که امان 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 می برگ فندق می اقنامه‌ای دواتی مار صندوق. یعنی اقنامه آره. چیزی با ارزشی بود دیگه. آره یه اقنامه من و همسرم تو صندوق مادرت بود اونجا حفظ شده بود. یعنی این ارزش نگهداری چیزای مهمو میرسونده. اون لباس بالا چقدر زیباست. اون لباس پولدوزی شده است. کسایی که زمان قدیم هم دیگه کسایی که بحث تغییر ثروتمندی همیشه بوده، کسایی که ثروتمند بودن و مثلا حالا پسر بچه‌شون پول می‌زدن. آره یه کلاه پولدوزی شده داشت و یه لباس وارد یه عروسی یا مجلس خاصی می‌شدن، این لباسو می‌پوشیدن که اون کسایی که داخل هستن بفهمن آقا این فرده. سکه تو لباسای ایرانی. اینم گرده. آره اینم گردنیاش میشد. این میشد گردنی که مینداختن، اون میشد لباسش و یک کالاه پولدوزی داشت. اینا اسناد اقنامه به اسناد نه اینا کاغذای خود زمینای برزوکه. این سندا با مهرهای آدمای معتبر نقل مکان میشده و اون خط قدیمی خود برزوکی. این چند تا کاغذای خود ملکایی است که من خریدم
روش سند گرفتم دیگه، اینا رو گذاشتم تو بسیار خود. خوب. این چیه جناب؟ اینو خود سنگش که نمیدونم چی بوده، ولی این چوب سرمدونه. این سنگ به احتمال زیاد زمانی که من پیداش کردم از تو خود ورزوک پیداش کردم. بله. فکر میکنم سنگ میانه پیپ قدیم باشه. آها، آره از اون شکل آره مشخصه. آره. و این اون چوب سرمدان بوده. آره این چوب سرمدون بوده که من اینو دیگه. بله بسیار عالی. و این بسیار. سکه ها و این ماشین سلیمی آره. قدیمی که یادش بخیر. ما تا از زده بودن. من یه بار زده بودن، منم زدم. اشکم در اومد. و این شونه‌های چوبی که آره. مادر بزرگا دارن و واقعا هم مفیده برای موی سر. یعنی الان که بعضیا ریزشمون دارن یا مشکل دارن، حتی شوره سر دارن، گاهی اوقات بهشون توصیه میده که شونه‌های چوبی بگیرید و چیز بزنید. یعنی هیچ بی حکمت نبوده کاره. خب اینم از موزه شخصی جناب آقای علیرضا خان مولاجان که بسیار زیبا، دیدنی و تاریخی بودند. تا ویدیوی دیگر، بدرود.